بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز میخواهیم که در این ویدیو در مورد وکتور موقعیت یا وکتور پوزیشن صحبت کنیم. وکتور موقعیت یا وکتور پوزیشن عبارت از وکتور می باشد. وکتور موقعیت یا وکتور پوزیشن عبارت از وکتور می باشد که برای ما موقعیت نشان میده. موقعیت یک جسم یا موقعیت یک نقطه را یا موقعیتی که بین دو نقطه است امور برای ما نشان میده. وکتور پوزیشن قسمی که شما در این شکل میبینید، ما یک نقطه داریم، نقطه P. در اینجا نقطه P است. میخواهیم که ما موقعیت زیر نظر به کوردینات سه بوده پیدا کنیم. چی میکنیم؟ از مرکز کوردینات یک وکتور رسم میکنیم به طرف P. به این شکل وقتی یک وکتور رسم کردیم اینجا، وکتور ما میشه وکتور R. وقتی وکتور رسم کردیم ما میخوایم که موقعیت وکتور P را ما نشان بدیم. چی میکنیم؟ اول این وکتور آر مرتسمایش پیدا میکنیم. به این شکل عمود رسم میکنیم بالای سطح و همچنان از مرکز کوردینات بالای از این عمود در سطح که است یک خط رسم میکنیم. به این شکل اینجا یک وکتور جور میشه. این وکتور ما میشه آر زبر بالای سطح و همچنان این وکتور آر زبر دو مرکبه داره. مرکبه x که میشه xi و مرکبه y داره که میشه yj. به شکل یک مرکب اینجا جور میشه، یک مرکب هم در اینجا. و همچنان آره اگه این طرف ما چی کنیم متصمش بیاریم یعنی عمود رسم کنیم بالای محور زید، اینجا یک وکتور وجود میاد که وکتور میشه زید که به شکل ما میتونیم که نشان بدیم. خیلی ما این رقم نشته کردن میتونیم که وکتور پوزیشن R مساوی میشه به وکتور پوزیشن R مساوی میشه به xi جمع yj جمع زید که به این شکل ما میتونیم که وکتور پوزیشن R نشان بدیم. یعنی نقطه P در این نقطه، یعنی به این معنا که نقطه P در این موقعیت قرار داره. موقعیت نقطه P در اینجاست. این بر ماشین نشان میده موقعیت نقطه P را نشان میده بر ما. در این شکل ببینید شما ما میخوایم که همین وکتور پوزیشن به طریقه دیگه دریافت کنیم. سعی کنید نقطه ما میخوایم که نقطه ما مجهول است، نقطه P است، یعنی میخوایم که ما P را پیدا کنیم. یعنی P را میخوایم که موقعیتش پیدا کنیم. به این اندازه به جهت x میریم، به این اندازه به جهت y میریم، به این اندازه به جهت z میریم که برسیم به نقطه P به این شکل. یعنی نشته کردن میتونیم که وکتور پوزیشن R ما مساوی میشه با از مرکز کوردینات چه خبریم به طرف x که نزدیک شویم به محور، که نزدیک شویم به نقطه P نشته میکنیم xy مثبت. چقدر از مرکز به طرف نقطه P بریم به اندازه y که ما به نقطه P نزدیک شویم خیلی نشته میکنیم y j جمع چقدر به طرف z بریم که به نقطه P ما نزدیک شویم خیلی نشته میکنیم z که یعنی کل از اینه که ما وقت جمع کنیم نتیجه به چی میرسیم؟ به نقطه P ما میرسیم به شکل. حالا میخوایم که بفهمیم که می وکتور پوزیشن چی استفاده داره. برای ما یک وکتور داده، وکتور R. گفته که شما وکتور R موقعیتش پیدا کنید. به خاطر دریافت موقعیت از این سیستم سه بوده بسیار مشکل است که موقعیتش رو پیدا کنیم. به خاطر از این ما دو وکتور دیگر رسم میکنیم، یکی وکتور RA و دیگه وکتور RB. خیلی RA که است در این نقطه تقاطع میکنه، خیلی این نقطه ما میشه B. کوردینات B که است x 20 y 20 و همچنان z b. به این شکل سه کوردینات داره و همچنان نقطه A ما که در اینجا است یا هم سه کوردینات داره xa ya و z a. به این شکل سه دانه شده. حالا اگه شما دقت کنید اینجا یک چی جور میشه، یک مثلث جور میشه که r و rb. در جمع وکتورها ما خوانده بودیم که
ای دو تا جمع شوه با هم چی را میسازه؟ آر بی را میسازه. خیلی خوب نشته میتونیم که آر ای وکتورش جمع وکتور آر مساوی میشه به آر بی. از اینجا ما میتونیم که آر پیدا کنیم. آر وکتورش مساوی میشه به آر بی منفی وکتور آر ای. به شکل آر ما پیدا کردیم. آر وکتورش مساوی میشه به بجای آر بی ما چی نشته کردن میتونیم؟ به شکل کارتیزنی نشته کردن میتونیم. نشته میکنیم که آر بی بجایش چی نشته میکنیم؟ اکس بی آی وکتور مثبت وای بی جی وکتور مثبت زیت بی کا وکتور. ای شده وکتور آر بی ما. در بالا علامه منفی داریم که علامه منفی هم در اینجا میتیم منفی. بجای آر چی نشته میکنیم؟ وکتور پوزیشنش نشته میکنیم. های آر کدام کوردینات داره؟ نشته میکنیم که x a i قوس میگیریم اینجا که مثبت y a j مثبت زیت a که به این شکل ای شده که وکتور پوزیشن آر ای. اینجا آر وکتور ای شد به این شکل. در اینجا قسمه که شما میبینین آی در اینجا مشترک است. خیلی میتونیم آی مشترک بگیریم. خیلی نشته میگیریم که وکتور آر مساوی میشه با اکس بی منفی اکس ای ضرب آی وکتور. دیگه چی مشترک است؟ اینجا جی، در اینجا جی مشترک است. نشته کردن میتونیم که مثبت وای بی منفی وای ای ضرب وکتور واحد جی جمع نشته میتونیم که دیگه زید بی منفی زید ای وکتور واحد که. به این شکل ما پیدا کردیم که وکتور آر ما میتونیم که به این شکل پیدا کنیم. سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره.